راجع به قانون بخشایش چیزی شنیدید؟ قوانین نظام هستی رو باید جدی بگیریم. وقتی فقط به فکر خودمون هستیم و به مسائل خودخواهانه فکر میکنیم و به دیگران ظلم میکنیم و به حقوق اونها تجاوز میکنیم، حاصلی جز سیاهی و تاریکی در پیش نداره. تنها راه نجات قانون بخشایشه. باید به دیگران ببخشیم تا دیگران هم به ما ببخشند، تا در نهایت جهان هستی و کائنات اجازه بدن که ما وارد دنیای زیبا و سبز بشیم.